امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز گوشی گلکسی A73 از برند سامسونگ رو داریم. نسبت به نسل قبلی یه سری اتفاقات منفی و مثبت در مورد اون افتاده. اتفاقات منفی میتونه حذف شدن دوربین تلفوتو یا جک 3.5 میلیمتری باشه. البته یه اتفاقات مثبتی هم افتاده، مثلا اینکه ظرفیت باتری اون افزایش پیدا کرده یا اینکه چیپست بهتری توی گوشی گلکسی A73 استفاده شده و می‌خوایم به این نتیجه برسیم که کلاً میتونه گوشی باشه که آدم بتونه خیلی راحت اون رو به بقیه پیشنهاد بده یا نه. 2 ماه پیش معرفی شده و قیمتش نزدیک 15 میلیون تومان. توی همین بازه قیمتی 2 تا آپشن دیگه هم به نظر من گزینه‌های خیلی خوبی هستن. یکی گوشی شیائومی 11T پرو با کلی امکانات و یه چیپست بسیار فوق‌العاده و اون یکی گوشی گلکسی S21 FE که اون گوشی رو هم بررسی کردم و واقعا میتونه یه رقیب جدی برای گوشی گلکسی A73 باشه. سعی می‌کنم در انتهای این ویدیو هر سوالی که در مورد این گوشی وجود داره رو بهش جواب بدم. خب از طراحیمون شروع میکنم که دقیقا مثل پارسال بدنش از جنس پلاستیک، فریمش از جنس پلاستیکه و اینکه کمپانی‌ها بیان هر سال دیزاینشون رو تغییر بدن خیلی اتفاق مرسومی نیست. وقتی به دیزاین میرسن سعی میکنن که چند سال با اون ادامه بدن با یه سری تغییرات جزئی. دقیقاً همون اتفاقی توی گوشی گلکسی A73 افتاده با یه سری تغییرات جزئی نسبت به گوشی گلکسی A72. مثلا مارژول دوربینش یه مقدار تغییر کرده، جنس بدنه پشتیش یه مقدار متفاوت‌تر شده، اندازه اون یه مقدار متفاوت‌تر شده، نازک‌تر شده، کم عرض‌تر شده و کوتاه‌تر. 20 گرم وزن اون کمتر شده. جک هدفون از پایین گوشی حذف شده و خیلی جالب برای اونایی که خیلی حساسن بگم که اسپیکری که برای این گوشی در نظر گرفته شده یک حفره بیشتر نسبت به گوشی گلکسی A72 داره. سنسور اثر انگشت به صورت اپتیکال و زیر صفحه نمایش قرار داده و سرعتش بد نیست. پاور باتن سمت راست قرار گرفته به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. بالا سیم تری رو داریم که میتونید 2 تا سیم کارت قرار بدید یا به جای یکی از اونها مموری میکرو اس دی برای افزایش ظرفیت گوشی. خیلی جالبه بهتون بگم که این گوشی با یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی عرضه میشه و به همراه شارژری که توی جعبه نیست و بعد خودتون جداگونه اون رو برید تهیه بکنید. تا 25 وات ماکسیمم سرعتی که میتونید این گوشی رو باهاش شارژ بکنید و اگر برید این شارژر رو تهیه بکنید توی 80 دقیقه میتونید اون رو از 0 تا 100% فول شارژ تحویل بگیرید. تقریبا یک روز کامل باهاتون همراهی میکنه و توی 3 تا رنگ مشکی و سفید و نعنایی عرضه شده. من کلا دیزاینش رو خوشم اومد، خیلی به نظرم گوشی خوش دستیه و مشخص ترین اتفاقی در مورد اون افتاده اینه که اون کاهش وزنه رو قشنگ میتونید احساس بکنید تو این گوشی. میپردازم به عملکرد گوشی سامسونگ گلکسی A73 و باید بهتون بگم که از چیپست 778G توی اون استفاده شده. نسبت به نسل قبلی که 720G بود خب خیلی بهتره، ولی اگه نگاهی بندازید ببینید که چند تا گوشی دیگه رو هم داریم که از این چیپست استفاده کردن، مثل گوشی سامسونگ گلکسی A52s، آنر 50، نووا 9 یا حتی گوشی ریلمی جی تی مستر که همه اونا قیمتشون کمتر از گوشی A73 ولی خب عملکردش بد نیست. یعنی میتونید کارهای روزانه رو باهاش انجام بدید، حتی گیمینگ رو میتونید باهاش پیش ببرید. من کال اف دیوتی رو بالاترین ستینگ گرافیکی باهاش بازی کردم، هیچ مشکلی رو نداشت. از بابت داغ کردنم دماش نزدیک 38 الی 40 درجه میرسه. نسبتاً گرم میکنه ولی داغ نمیکنه. اینا رو هم بهتون گفتم که در نظر داشته باشید که چه عملکردی رو میتونید از گوشی A73 انتظار داشته باشید. میتونید توی همین بازه قیمتی همونطور که قبلتر بهش اشاره کردم به سراغ گوشی‌ها که چیپست‌های بهتری دارن، مثل همون گوشی شیائومی 11T پرو یا S21 FE که هر دوی اونا چیپست کوالکام اسنپ دراگون 888 دارن، یا حتی گوشی S21 FE شما چیپست اگزینوس 2100 رو هم داشته باشه باز هم میتونید عملکرد بهتری رو از اونها انتظار داشته باشید. اگر خیلی نمیخواید کاری رو باهاش انجام بدید که نیاز به پردازش سنگین دارن، قطعاً گوشی A73 ناامیدتون نمیکنه. با اندروید 12 و رابط کاربری وان یو آی 4.1 عرضه میشه و 4 سال آپدیت رو میتونید به واسطه این گوشی داشته باشید که توی دنیای اندروید واقعا فوق العاده است. میرسم به صفحه نمایش این گوشی. یه پنل 6.7 اینچی که اولد و کیفیت واقعا فوق العاده ای، رفرش ریت 120 هرتزی، رزولوشن فول اچ دی پلاس و روشنایی ماکسیمومش تا 800 نیت افزایش پیدا می‌کنه که به نظر من خیلی خوبه. توی محیط‌های خارجی هم به راحتی میتونید باهاش کار بکنید. دیگه چه انتظاری از یه پنل ساخت سامسونگ داریم؟ همه اون اینجا برآورده شده و واقعا تجربه لذت بخشی میده. سیاه‌های عمیق، رنگ‌های پرقدرت، تماشای ویدیو هم واقعا تجربه لذت بخشی که میتونید با گوشی گلکسی A73 داشته باشید.
سامسونگ اومده از یه ماژول دوربین چهارگانه توی گوشی A73 استفاده کرده که خب دوربین اصلیش همون دوربین معروف 108 مگاپیکسلیه که توی خیلی از گوشی‌ها امسال دیدیم. یه جورایی ترند امسال همین دوربین های رز سامسونگ، دوربین اصلی این گوشی هم همینه که واقعا رزولوشن بالایی رو بهتون میده و در مقایسه با نسل قبلی یعنی گوشی گلکسی A72 رزولوشن بیشتری داره، 64 در مقابل 108. بنابراین عکساتون جزئیات بالاتری رو خواهند داشت، داینامیک رنج قابل قبولی رو بهتون میده. کلا میتونید یه تجربه عکاسی لذت بخش رو با گوشی A73 تجربه بکنید. فقط نکته‌ای که اینجاست اینه که دوربین تلفوتو از این گوشی حذف شده دیگه. شما اون دوربین تلفوتو 8 مگاپیکسلی که زوم اپتیکال 3 برابری رو بهتون میداد رو ندارید و به جای اون زوم دیجیتال 2 برابری رو دارید که با استفاده از همون دوربین اصلی میاد این کارو براتون انجام میده. من کلا نمیپسندم این در واقع حذف شدن دوربین تلفوتو رو و همون عکس‌های 8 مگاپیکسلی رو به این عکس‌های جدید دیجیتالی 12 مگاپیکسلی ترجیح میدم به خاطر اون خاصیتی که تغییر فاصله کانونی در اختیار عکاس قرار میده. دوربین بعدی دوربین 12 مگاپیکسلی اولترا وایده که خب دید گسترده‌تر در اختیارتون قرار میده و میتونید عکاسی خیلی خوبی رو باهاش داشته باشید. نویز توش کنترل شده و اون حالت عکاسی و رنگ‌ها خیلی به دوربین اصلی نزدیکن. به جای اون دوربین تلفوتو الان دیگه سنسور تشخیص عمر رو داریم که میتونید عکاسی پورتره رو باهاش پیش ببرید و کیفیت نسبتا خوبی رو در اختیارتون قرار میده. یه دوربین ماکرو 5 مگاپیکسلی هم داره که به نظرم واقعا میتونید عکسای ماکرو خوبی رو باهاش ثبت بکنید. درباره تصویربرداری هم بهتون بگم که ماکسیمم رزولوشنی که میتونید واسه گوشی گلکسی A73 باهاش تصویربرداری بکنید 4K با سرعت 30 فریم بر ثانیه که اگر چیپست بهتری توی این گوشی استفاده میشد امکان تصویربرداری با سرعت 60 فریم بر ثانیه هم توی اون وجود داشت، مثل گوشی S21 FE که چنین امکانی توی اون وجود داره. یه دوربین سلفی 32 مگاپیکسلی هم توی اون وجود داره، دقیقاً مثل گوشی گلکسی A72 که عکسای نسبتا خوبی رو میتونید باهاش ثبت بکنید. میرسم به سوالاتی که در مورد گوشی A73 وجود داره. اولیش اینه که به نظر A73 انتخاب بهتره یا گوشی گلکسی A72؟ به نظرم الان اگر گوشی گلکسی A72 رو دارید نیازی نیست که اون رو آپگرید بکنید و اگر میخواید انتخاب بکنید احتمالاً A73 گزینه بدی نباشه. سوال دوم اینه که بین گوشی A73 و A52s کدومی که رو انتخاب میکنی و به نظرت کدومی که ارزش خرید بالاتری رو داره؟ به نظر من قطعاً گوشی A52s ارزش خرید بالاتری رو داره. دقیقاً همون چیپست رو داره، سیستم دوربیناش خیلی با هم متفاوت نیستن و شما با خریدن گوشی A52s توی جعبه شارژر رو هم دارید که اینا اگر در نظر بگیرید واقعاً ارزش خرید بالاتری رو داره. سوال آخرم اینه که به نظرت گوشی A73 انتخاب بهتری یا گوشی S21 FE که به نظر من گوشی S21 FE قطعاً انتخاب بهتری، چیپست خیلی بهتری داره، صفحه نمایش بهتری داره، دوربین تلفوتو داره یا کلا تجربه عکاسی با گوشی S21 FE تجربه بهتری و من به نظرم اون گوشی ارزش خرید بالاتری رو داره. خب در نهایت باید بهتون بگم که گوشی گلکسی A73 واقعا گوشی خوبیه، ساخت خیلی خوبی رو داره، اما اگر یه چیپست خیلی بهتری توی اون استفاده میشد قطعا یه انتخابی بود که خیلی راحت میتونستید اون رو به همه توصیه بکنید. اما الان برای کسایی اون رو پیشنهاد میکنم که خیلی توان پردازشی اولویت اصلی براشون نیست. درسته که چیپست خیلی خوبی رو توی اون استفاده کرده سامسونگ، ولی میتونست این چیپست توان پردازشی بالاتری رو هم داشته باشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. توی کامنت بنویسید که نظر شما راجع به این گوشی چیه. اگر این ویدیو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاقی روند ادامه دار باشه. مرسی.